توی این ویدیو میخوایم نحوه کار با ماژول آموزشی درایو سینامیکس G120C رو با هم بررسی بکنیم، یه شناختی داشته باشیم راجع به بخش‌های مختلفش و بعد بریم اولین مود راه اندازی. یعنی من میخوام با 2 تا فیکس پوینت و 2 تا سویچ سرعت‌های مختلف رو روی این درایو اعمال بکنم. خب همونطور که توی این شکل ملاحظه می‌فرمایید ما این قسمت ورودی برق اصلی سه فازمون رو داریم. این درایوی که ما داریم اولا که درایو 1.1 کیلووات هستش. اینجا برق اصلی سه فاز وارد میشه، با وصل کردن این کلید برق وارد مدار درایو من میشه. میزان ولتاژ های فاز 1، فاز 2، L1 L2 L3 اینجا نمایش داده میشه و بعد من آمادم استفاده بکنم. حالا چه قسمت هایی تو این درایو در نظر گرفته شده؟ طبق این فریم سایزی که ما داریم، یعنی ما درایو ما فریم سایز AA هست، 3 تا کانکتور X136، X137 و X138 من دارم که تمام این پایه ها برای راحتی کار ما اینجا این پایه ها رو در دسترس گذاشتیم. یعنی تمام اون پایه ها در قالب این خروجی ها با فیش در دسترس قرار گرفته که خیلی راحت بشه باشون کار کرد. حتی نکات که مربوط به ورودی های آنالوگ، ورودی های دیجیتال هست، اگر اینجا ملاحظه بفرمایید ما یه دیکام دیجیتال اینپوت کام 1 داریم، یه دیجیتال اینپوت کام 2 داریم که دیجیتال اینپوت های مربوط به در واقع ترمینال های 5 و 17 و 16 که برای ورودی دیجیتال های مختلف هستن هم اون عملیات تفکیک روشون انجام شده. پس من خیلی راحت با استفاده از این درایو میتونم تمام آزمایش هامو بدون اینکه نیاز به سیم بندی خاصی داشته باشم از طریق همین فیش ها انجام بدم. خب یه نکته خیلی مهمی وجود داره و اون اینه که درایو G120C اینترفیس های مختلفی داره. این اینترفیس ها دقیقاً معادل میشن با کانکشن ماکرو هایی که ما تو درایو V20 داریم. اگر اینجا من درایو V20 رو هم بیارم، اگر اینجا ملاحظه بفرمایید من اون صفحه کانکشن ماکرو ها رو اگر بیارم، مثلا کانکشن ماکرو شماره 0 می اومد میگفتش پارامتر خاصی نمیخواد. کانکشن ماکرو 1 میگفت کنترل از طریق BOP یا اون بیسیک اپریتینگ پنل بود. کانکشن ماکرو 2 این کارو میکرد. کانکشن ماکرو 3 فیکسد اسپید بود و تا آخر. همین اتفاق توی درایو G120 به این صورت خودشون نشون میده. میگه دیفالت ستینگ 1. من این رو هایلایت بکنم. دیفالت ستینگ یک میگه چی؟ Conveyor systems with two fixed frequencies. یعنی من برای سیستم های کانویری میتونم اینو استفاده کنم و 2 تا سرعت ثابت رو داشته باشم. چجوری؟ یه دونه از سرعت ثابت ها با دیجیتال اینپوت 4 میاد، یه دونه از سرعت ثابت ها با دیجیتال اینپوت 4 میاد. مثلا دیجیتال اینپوت 4 دیجیت. مثلا اینجا رو ببینید، من میام این سرعت رو روی 100 تنظیم میکنم، این سرعت رو روی 200 تنظیم میکنم. حالا چجوری تنظیم میشه با هم ببینیم. بعد اگر دیجیتال اینپوت 0 رو فعال بکنم چه اتفاقی میفته؟ و این رو فرض کنیم فعال بکنم، سرعت خروجی من میشه 100، سرعت خروجی 100 و در جهت کلاک وایز اینوری حرکت. حالا بیام یه کار دیگه بکنم، این رو هم وصل کنم. سرعت من میشه 100 به علاوه 200 میشه 300 و این دفعه من 300 کلاک وایزم. حالا بیام یه کار دیگه بکنم، اینو قطع بکنم، اینو وصل بکنم. این دفعه میشه سرعت 300 منتها کانتر کلاک وایز. این پس عمل کرده این موده. حالا 2 تا خروجی میتونم داشته باشم، دیجیتال آوتپوت 1 و آنالوگ آوتپوت 0. اگر وارنینگی داشته باشم رو دیجیتال آوتپوت 1 میاد، مقدار اکچوال اسپید یا سرعت واقعی هم توی آنالوگ آوت 0 میاد. آنالوگ آوت 0 کجاست؟ اینجا. من اینو یه ذره بزرگ بکنم، اینجا رو اگه ملاحظه بفرمایید اینجا
تو این قسمت این آنالوگ آوت صفره، این هم دیجیتال آوت صفره. پس من میتونم اینجا حالا هم میتونیم خروجی 0 تا 10 ولت اینجا داشته باشیم، هم میتونیم خروجی میلی آمپر اینجا داشته باشیم که این رو با هم خواهیم دید که چجوری این تنظیمات انجام میشه و قابل مشاهده است. خب این میشه کلیت مود کاری که ما میخوام انجام بدیم. حالا من میرم توی نرم افزار تیا پورتال، تنظیمات لازم رو انجام میدم برای اینکه به این مقادیر برسیم. فقط قبل از اینکه من وارد تیا پورتال بشم یک پلاک موتوری دارم که من اون پلاک موتور رو میارم، همون موتوری که دارم باش کار میکنم اون پلاک رو میارم و اطلاعات اون پلاک رو نحوه وارد کردنش رو توی تیا پورتال با هم دیگه بررسی میکنیم. خب این مشخصات موتوری هستش که من دارم توی حالا فرکانسش 50 هرتز. موتور من تو حالت ستاره است، توانش 3700 کیلووات، 1.014 آمپر جریانشه، دورش 1370 و حالا اگه پارامتر دیگه هم خواست باز برمیگردیم اینجا بهش در واقع ارجاع میکنیم. خب من میخوام تمام کارم رو از طریق نرم افزار تیا پورتال انجام بدم. میام نرم افزار تیا رو باز میکنم. تیا پورتال من ورژن 19 است، ران از ادمنستریتور باز میکنم. خب یه دونه create new project میزنم، اسمش رو میذارم G120C ویدئو شماره 1 مود 1. خب اینجا کار خاصی نیاز نیست انجام بدم. create رو میتونم یه توضیحات هم اینجا براش بنویسم که ما داریم از حالت 1 استفاده میکنیم. اجازه بدید اینم ببندم. سیو. خب اینجا من دارم این مود رو اجرا میکنم، دیفالت ستینگ آف دیفالت ستینگ 1. اینم برای توضیحاتش مینویسم دیفالت ستینگ شماره 1. خب کرییت رو میزنم. نکته خیلی مهمی که اینجا وجود داره اینه که من یک در واقع نرم افزار ادانی رو نصب کردم که به این تیا پورتال من اضافه شده و وقتی من در واقع کانفیگور دیوایس رو میزنم، اد نیو دیوایس رو میزنم، همونطور که اینجا ملاحظه میفرمایید درایو ها هم برای من اومده، یعنی به غیر از اینکه PLC یا HMI و PC سیستم رو دارم، درایو هم اومده. توی ویدئویی که ما لینکش رو این پایینم گذاشتیم، نحوه نصب این ادان یا اون نرم افزار اضافه‌ای که باعث میشه این امکان به تیا پورتال اضافه بشه رو براتون گذاشتیم. این ویدئو رو ببینید که نحوه نصب و ایجاد این صفحه رو ما توی تیا پورتال بتونیم داشته باشیم. خب پس من این قسمت درایو ها، یعنی دیوایسی که میخوام اد کنم درایو ها هست، این گزینه رو انتخاب میکنم. نوع درایو من سینامیکس سری جی هست، پس اینو انتخاب میکنم. G120C هستم، همونطور که ملاحظه می‌فرمایید همه سری سفاز هستن. من مدل G120C من از اون پروفینت هست، پس این قسمت پی ان رو انتخاب میکنم. گفتیم آپشن های مختلفی میتونید داشته باشه، ما از مدل پروفینت داریم استفاده میکنیم. فریم سایزی که من دارم FSAA هست، فریم سایز A هستش و مدل من 1.1 کیلووات در واقع بدون فیلتر هستش که مشخصات فنیش میشه این. حالا اگر لطفاً جعبه مربوط به درایو G120 و کد فنیش رو نشون بدید. توی این کد فنی مشخص شده دقیقاً 6LS3210
یک KE13 دو UF2 و یک فیرمور ورژنی هم من دارم اینجا که اینجا 4714 مشخص شده، ولی ورژنی که ما داریم 4713 است. اگر این ورژن مشکل داشته باشه، یعنی ورژن درست انتخاب نشه، اونجا ما تو دانلود پارامترها مشکل خواهیم داشت. پس درایو رو هم انتخاب کردم. اینجا هم امکانات درایو رو برای من نوشته. دیوایس تایپ G120 CPN، 1.1 کیلووات بدون فیلتر، پروفینت، یه دونه آنالوگ اینپوت داره، یه دونه آنالوگ آوتپوت داره، یه دونه خروجی رله داره، 6 تا دیجیتال اینپوت داره، یه دیجیتال آوتپوت داره و امکانات سیفتی که روش در نظر گرفته شده سیفتی STO هستش. ما ترمز رو و این موارد رو روش دیگه اعمال نمی‌کنیم. گزینه اد رو میزنم. این درایو به پروژه من اضافه میشه. خب اولین کاری که من انجام میدم، میام سراغ تنظیمات شبکه این درایو. میام اینجا روی این اینترفیس کلیک میکنم، میگم اترنت ادرسش رو اولا که ساب نت رو اضافه میکنم که توی شبکه قرار بگیره. آدرس آی پی کامپیوتر مثلا 92.168.0.1 هستش، بنابراین این رو مثلا میذارم رو آدرس C. پس آدرسی که برای درایو تعریف میشه 192.168.0.C هست. این میشه تنظیمات این قسمت. اما میریم توی قسمت کامیژنینگ. توی این قسمت حالا میخوام کارهای مربوط به تنظیمات اولیه و راه اندازی رو انجام میدم. توی کامیژنینگ ویزارد میگه اپلیکیشن کلاس چی باشه؟ استاندارد درایو کنترل STC. ما این مود رو برای کار انتخاب میکنیم. میگه برای کاربردهای پمپ، فن، کمپرسورها و دبی هوا خوبه، برای در واقع میکسرها، آسیابها، خمیرگیرها و مثلا سنگ شکنها، همزنها. برای این کاربردها میتونیم از همین مود یک STC یا استاندارد درایو کنترل استفاده کنیم. گزینه نکست رو میزنم. به من میگه الان ست پوینت اسپسیفیکیشن چجوری میخوای ست پوینت بدی؟ میخوای با PLC باشه که رمپش از تو خود PLC باشه؟ میخوای با PLC باشه که فرمانهای کنترلی از اینجا بیاد ولی رمپ رو از خود درایو تنظیم کنی؟ یا نه همه کار رو میخوای از تو درایو انجام بدی؟ توی این مودی که من انتخاب کردم میخوام همه کار از توی درایو انجام بشه، پس این گزینه رو انتخاب میکنم و نکست رو میزنم. اینجا همونطور که ملاحظه میفرمایید میگه با کدوم دیفالت کانفیگوریشن میخوای کار کنی، یعنی آیوات میخواد چجوری ست بشه. طبق این صحبتی که ما اینجا با هم داشتیم میخوام با دیفالت ستینگ 1 کار کنم. پس میام اینجا این رو قرار میدم روی 1 و اینجا خودش به من میگه دیجیتال اینپوت 0 و دیجیتال اینپوت 1 مربوط به کنترل کامند میشن. یه دونشون میشه حرکت کلاک وایز، یه دونشون میشه کانتر کلاک وایز و دیجیتال اینپوت شماره 2 برای اکنالج کردن یا تاییدیه فالت هاست. دیجیتال اینپوت 4 میشه فیکست ست پوینت شماره 1 رو سلکت میکنه. دیجیتال اینپوت 5 فیکست ست پوینت شماره 2 رو ست میکنه. دیجیتال اوتپوت 0 اگر فالتی وجود داشته باشه نشون میده. دیجیتال اوتپوت 1 اگر الارمی بوده باشه نشون میده و در نهایت مقدار اکچوال اسپید من توی آنالوگ اوتپوت 0 قرار میگیره. این اون اتفاقاتی که با تنظیم رو شماره 1 انجام میشه. گزینه نکست رو میزنم. حالا به من میگه در واقع درایو ستینگ چیه؟ من میگم همون استاندارد ISDC 50 هرتز 400 ولت ولتاژ من. این رو هم نکست میزنم. من از مقاومت ترمزی استفاده نمی کنم، فیلتری هم نخواهم داشت، بنابراین گزینه نکست رو میزنم. موتور کانفیگوریشن من میگم تنظیمات موتور و دیتای موتور رو خودم میخوام وارد کنم. چه نوع موتوری رو دارم استفاده میکنم؟ اینداکشن موتور یا موتور القایی. حالا باید پارامترهای موتورم رو وارد بکنم. اولا اینکه کانکشن موتور من طبق این چیزی که اینجا هست کانکشن استار هست، پس اینجا من کانکشن استار رو انتخاب میکنم. حالا ریتد موتور کارنت، جریان نامی موتور، میام اینجا جریان نامی موتور 1.07 رو وارد میکنم. 1.07
توان نامی موتور میشه 0.37 کیلووات. سرعت موتور هم اینجا 1370 هست. این هم 1370 رو وارد میکنم. ولتاژ موتور 400 ولت، فرکانس 50 هرتز، نوع خنک شدن نچرال ونتیلیشن، یعنی همون سیستم هوا خنکه. تمپرچر سنسورم بهش متصل نکردم. گزینه نکست رو میزنم. هیچ هولدینگ بریک ندارم، یعنی اون مقاومت ترمزی رو ندارم، کاری به این قسمت ندارم. لیمیت جریان میگه حد اکثر جریانی که میخوای باشه چقدره. من مثلا محدودش میکنم به 1 آمپر. مینیمم سرعت هم میخوام 1000 باشه، ماکسیموم سرعت هم میخوام 1350 باشه. نکته مهم رمپ آپ رمپ داون هستش. طبق دیفالت رمپ آپ یعنی مدت زمانی که طول میکشه سرعت از 0 برسه به اون سرعتی که ست پوینت 10 ثانیه. رمپ آف از اون لحظه ای که میخوایم در واقع ما تو سرعت هستیم به 0 برسیم، این هم 10 ثانیه است. و مقدار کویک استاپش هم که فعلا همون 0 ثانیه میذاریم و کاری باش نداریم. گزینه نکست رو میزنم. توی این صفحه نوع در واقع همون تکنولوژیکال اپلیکیشن هست. من میتونم انتخاب کنم من با یک کانستنت لود، یه بار ثابت طرف هستم، یا میتونم اسپید دیپندنت لود رو داشته باشم که آقا این بار من با توجه به سرعت ممکنه تغییرات داشته باشه. فعلا تو تست های اولی من کانستنت لود رو میزنم. موتور آیدنتیفیکیشن، شناسایی پارامترهای موتور چجوری باشه. من میتونم رو مود 2 انتخاب بکنم، یعنی identifying motor data تو حالت استند استیل، یعنی تو حالتی که من ثابت هستم. این انتخابی که زمانی که موتور تو حالت ثابته، تو اولین باری که پارامترهای موتور رو ما میریزیم روش، شروع میکنه به در واقع تست گرفتن موتور و اون پارامترهای اساسی موتور رو استخراج میکنه که برای کاربردهای بعدیش نیاز داره. و من کلمه موتور آیدی رو خواهم دید که الان این رو تو تست میبینیم. گزینه نکست رو میزنم. یک اوورویو، یه سامری کلی از وضعیت به من میده و تنظیماتی که من انجام دادم و از نظر ما دیگه اینجا کار تموم شده است و گزینه فینیش رو میتونیم بزنیم. خب بعد از اینکه این کار رو ما انجام دادیم، آماده ایم که اولا بریم توی وضعیت نتورک ویو رو ببینیم. من میام توی دیوایسز اند نتورک، من نتورک ویو رو میزنم. همونطور که ملاحظه میکنید درایو G120 به شبکه متصل شده. حالا میام توی قسمت دانلود پارامترها. پس من میام اینجا انتخاب میکنم. اولین کاری که باید انجام بدم اینه که درایو حتما روشن باشه که روشن هست. خب من این دانلود رو انجام میدم. پس میام اینجا دانلود، شبکه من اثر کامپیوتر مشخصه، پاینت. بعد میگم سرچ کن ببین چه قطعاتی رو پیدا میکنیم. فرایند سرچ رو شروع کرده. خب G120C رو پیدا کرده، انتخاب میکنیم و گزینه لود رو میزنیم. خب بعدم از من میپرسه این پارامترها میخوای توی توپیرام ذخیره بشه؟ بله میخوام ذخیره بشه که با قطع و وصل برق این پارامترها از بین نره. لود رو میزنم و منتظر میمونم فرایند دانلود شدن انجام بشه. معمولا یه چند لحظه این فرایند دانلود طول میکشه. منتظر میمونیم تا فرایند تکمیل بشه. خب اینجا فرایند دانلود شدن تموم شده. یه نکته خیلی مهمی وجود داره که ما میریم روی درایو و اونجا روش صحبت میکنیم و مجددا برمیگردیم به نرم افزار تیا پورتال. خب من صفحه مربوط به تنظیمات دیجیتال اینپوت ها رو میارم. دیجیتال اینپوت هایی که باید تنظیم بشه 0 1 2 4 5 هستش. خب بریم روی درایو و اونجا این تنظیمات رو ببینیم. خب همونطور که ملاحظه می‌فرمایید الان این علامت ضربدار به من نشون میده که من فرایند موتور آیدنتیفیکیشن هم با توجه به اینکه پارامترهای جدید رو داخل این درایو ریختم، موتور آیدنتیفیکیشن هنوز انجام نشده و باید انجام بشه. چجوری این کار انجام میدم؟ وایرینگام رو برای دیجیتال اینپوت 0 1 2 4 و 5 انجام میدم و بعد نتیجه رو میبینیم. پس بریم سیمبندی رو انجام بدیم.
خب وایرینگ ها انجام شد. البته مد نظر داشته باشید که بهترین حالت اینه که حتما درایو باید خاموش باشه و ما این وایرینگ رو انجام بدیم. الان میایم کاری که انجام میدیم طبق اون چیزی که توی در واقع صفحه کامپیوتر هم حالا ملاحظه می‌فرمایید دیجیتال اینپوت شماره 0 مربوط به حرکت کلاک وایزه. من الان همونطور که ملاحظه می‌فرمایید هیچ ست پوینت برای سرعت ندارم، فقط و فقط این رو روشن میکنم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید اینجا نوشته موتور آیدی. الان حرکتی ما روی موتور نداریم، فقط داره شناسایی پارامترهای موتور انجام میشه. منتظر میمونیم تا این فرایند کامل بشه. به محض اینکه فرایند کامل شد دیگه اون علامت ضرب در رفته، یعنی تمام پارامترهای درایو شناسایی شده. حالا همونطور که باز توی دیتا شیت ملاحظه می‌فرمایید نوشته فیکسد اسپید پوینت شماره 3 تو پارامتر P1003 هست و فیکسد اسپید ست پوینت شماره 4 تو پارامتر 1004 هست. یعنی من باید این پارامترها رو تغییر بدهم، چون اگر الان من بهتر اول بریم ببینیم این دوتا رو. من میام تو قسمت پارامترها، یعنی اگر من این اسکیپ رو بزنم تو قسمت پارامترها، اوکی، میخوام برم تو قسمت اکسپرتش، اوکی، پارامتر 1003 رو میخوام ببینم. 900 1000 3. این پارامتر 1003 اوکی. همونطور که مورد می‌فرمایید مقدارش 0. من این مقدار رو میذارم رو 100. این پارامتر 100 اوکی رو من میزنم. میریم پارامتر 1004 رو هم میبینیم الان رو 0. این هم مثلا میخوام بذارمش روی 200. 1004 این هم میبریم روی 200. پارامتر 1400 رو 1004 رو هم رو 200 ست کردیم. اوکی. خب الان آماده ایم بریم وضعیت رو ببینیم. پس دوباره میایم تو حالت مانیتور. خب اینجا اوکی رو میزنیم. من الان برای اینکه ست پوینت شماره 1 رو تو مسیر بیارم باید دیجیتال اینپوت شماره 4 رو فعال کنم. این دیجیتال اینپوت شماره 4 اینجاست. اینو فعال میکنم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید عدد 100 اومد اینجا تو ست پوینت قرار گرفت. حالا اگر دیجیتال اینپوت شماره 5 رو بیارم 200 هم بهش اضافه میشه، این عدد میشه 300. اگر دیجیتال اینپوت شماره 4 رو دوباره قطع کنم فقط دیجیتال اینپوت شماره 5 یا 200. حالا با این وضعیت میخوام استارت بزنم. من میام اینجا استارت رو میزنم و با سرعت 200 دارم حرکت میکنم. اینو قطع میکنم، سرعت من 0 خواهد شد. با سرعت 100 حرکت میکنم، 200 تا دیگه به سرعت اضافه میکنم. خب این توی این جهت داره حرکت میکنه. حالا اگر من بخوام جهت رو عوض بکنم اینو قطع میکنم با دیجیتال اینپوت شماره 1. همونجور که ملاحظه میفرمایید جهت معکوس میشه و من الان سرعت منفی 300 رو دارم. دوباره اگر بخوام جهت رو برگردونم با معکوس کردن کلیدها دیجیتال اینپوت شماره 0 جهت هم رو میتونم معکوس بکنم. این میشه نحوه انجام کار از طریق کیپد و تنظیم پارامترها. ما همین کار رو میتونیم توی نرم افزار
تیا پورتال انجام بدیم، خیلی راحت‌تر و خیلی در دسترس‌تر و همونجا پارامترها رو هم ذخیره بکنیم. توی ویدیو بعدی نحوه انجام این کار از طریق نرم افزار تیا پورتال رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. توی تنظیماتی که گفتیم میتونیم بدون نیاز به کیپد و از طریق نرم افزار تیا پورتال انجام بدیم، امکانات خوبی رو به ما میده. بعد از اینکه ما حالا برای اولیه و تنظیمات پارامتر اینا رو انجام بدیم، میتونیم آنلاین بشیم. من الان آنلاین شدم. بیایم تو قسمت کامیشنی، توی قسمت پارامتریزیشن. تو قسمت پارامتریزیشن من تمام پارامترهای درایو رو میتونم به صورت آنلاین ببینم. مثلا میتونم بیام توی دیجیتال اینپوت ها و اینجا همطوری که ملاحظه می‌فرمایید الان دیجیتال اینپوت شماره 0 رو به ما وضعیت مانیتورینگش رو نشون میده 0. اگه لطف کنید اینو تغییر بدید، اینجا 1 میشه و تمام درایو ما روشن میشه. دوباره مجددا 0 داشت بکنید. الان قطع شد. حالا من حتی این امکان رو دارم که از کنترلم رو به جای اینکه به صورت ترمینال اوالیویشن باشه بیام ببرم به صورت سیمولیشن، یعنی من خودم از طریق کامپیوتر این کار رو انجام بدم. پس من میتونم وقتی به این وضعیت گذاشتم این تیپ رو اینجا بزنم و همونطور که میگه اینجا من شروع میکنه به مرکز دارم. خب اینو قطعش میکنم، دوباره بعدش میگردم به همین وضعیت ترمینال اوالیویشن که به این شکل میشه. حالا میام سراغ فیکس پوینت ها. این اون جایی هستش که من الان که به صورت دستی، یعنی این 3 پارامتر P1003 هست، این 4 پارامتر P1004 هست که همونطور که با هم دیگه توی ویدیو قبل تنظیم کردیم، اینو رو 100 تنظیم کردیم، اینو رو 200 تنظیم کردیم. الان چون دو تا دیجیتال اینپوت من که مربوط به کنترل هستن هر دو فعالن، یعنی دیجیتال اینپوت شماره 4 و دیجیتال اینپوت شماره 5 چون فعال هستن 100 تا این هم 200 تا 300 تا اون خروجی دارن. حالا الان اگر لطف کنید دیجیتال اینپوت شماره 4 رو قطع بکنید، الان دیجیتال اینپوت شماره 4 همونطور که ملاحظه می‌فرمایید قطع شده و مقدار دیجیتال اینپوت 5 ریخته میشه. من الان خیلی راحت میتونم این اعداد رو بدون اینکه پارامترهای درایو رو برم از روی UP یا کیپد تغییر بدم، اینو بذارم روی 300، اینو هم بذارم روی 400. اگر این کار رو انجام بدم و بیام این دیجیتال اینپوت الان شماره 5 فعاله و 400 رفته تو خروجی. لطفاً دیجیتال اینپوت شماره 4 رو فعال می‌کنیم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید 400 تا 300 تا 700 تا. حالا اگر استارت رو بزنیم درایو کنم با سرعت 700 که توی نمایشگر هم داره مقدار 700 نشون داده میشه. من میگم دوباره یه تنبیه توی ست کنید میگرم 14 الان خروجی من افزایش بزنیم با همین تنبیه اون منظور روی استوب قرار میدم. بنابراین به راحتی که تمام این ابزارهای تنظیمات و پارامترها اینجا میگیم. نکته خیلی مهم میشه فرض کنیم این عدد رو داشته باشیم. این عدد رو ما مجددا در قرار میدم. این آخرین پارامترهایی که من انجام میدم. حالا ببینیم اگر اینجا آفلاین مهم بشم، یعنی لطفاً استفاده کنید اونجا که صدا غیرز کنید. این پارامتر 1004 که مقدارشون الان روی 300 تا 500. اگر من الان آفلاین بشم، از من یه سوال میپرسه آیا میخواید این پارامترهایی که تو رن آخرین تنظیمات انجام بدم من توی پروگرام ذخیره کنم که بعد از قطع و وصل برخواهی مواد بمونه من گزینه yes چون میزنم و انتظارم هم بر اینه بعد از اینکه من درایو رو خاموش کردم و روشن کردم مجددا تو پارامتر 3 و 4 اون عددهای قبلی من که 300 و 500 بود رو
ببینم. لطف کنید درایو رو خاموش کنید کامل. یه چند لحظه صبر میکنید. دوباره درایو رو روشن میکنید. من منتظر میمونم تا درایو بالا بیاد، فایل تو وضعیت استیبل خودش قرار بگیره، گزینه آنلاین رو میزنم و اون تغییر و اون تنظیم پارامترهای قبلی رو من انتظار داریم توش ببینیم. خب الان میام دوباره آنلاین میشم، منتظر میمونم تا فرآیند آنلاین شدن به صورت کامل انجام میشه. بعد از اینکه درایو استیبل شد، گزینه گو آنلاین رو میزنم من و الان انتظار دارم اون مقادیری که از قبل روی درایو بوده توی پارامترهای مربوط به فیکس پوینت بشینه، همونطور که ملازم فرمایید عدد 300 و عدد 500 که آخرین پارامترهای مطلب درایو نشسته و قابل استفاده. بنابراین من همینجا اگر بیام کوچیک‌تر دوتا به صورت سیمولیشن این استارت رو بزنم، درایو من با سرعت 80 شروع به کار میکنه و پردازش رو انجام میده.